سلام عزیزان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز در خدمتتون هستم برای آموزش میکاپ برای کسانی که صورتشون جوش داره. کسانی که صورتشون جوش داره مرحله به مرحله همراه من باشن و بهشون یاد بدم چطور نقاطی که جوش داره رو برطرف کنن و یه میکاپ خوب داشته باشن. در پایینم بهتون یاد میدم که اگر وسیله‌هایی که من میگم و نداشتین از چه چیزایی استفاده کنین و چه چیزی استفاده کنین که دیگه صورتتون انشالله دیگه جوش نزنه. همراه من باشین، بریم که استارت بزنیم. مرطوب کننده سبک رو روی پوستم میزنم. یه مرطوب کننده که آبرسان باشه، حتما این کار بکنم. برای قبل از آرایش حتما باید یک مرطوب کننده آبرسان، حالا هر چی میخواد باشه، رو برای خودتون اوکی کنید. خب میایم چیکار میکنیم؟ اول پرایمرمون رو میزنیم. من میخوام آرایش کنم، اول پرایمرمون رو میزنم. قسمت هایی که جوش هست و پرایمر نزنید. مثلا یه تیکه که قرمز جوش داره اینجا، اون قسمت رو پرایمر نمیزنید. پرایمر رو به صورتتون قسمت هایی که جوش نداره رو بزنید بعد از اینکه مرطوب کننده رو زدید. و چند دقیقه صبر میکنید تا پرایمر خوش بشه. چون صورت من چیز نداره، جوش نداره، الان میام چیکار میکنم؟ با یه دونه رژ چند خط نقطه قرمز میذارم به جای جوش، چون من ندارم. اینجا رو میذارم که دیگه از رژ ما چیز سرنم. اینجا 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 یه طرف رو میزنم که ببینید. فرض میکنیم من اینا جوشای صورت من. یکم صبر میکنم تا خوش بشه که قشنگ چیز بشه، روی صورتم بمونه و یک ذره خوش بشه. بعد بهتون میگم چیکار کنم. عزیزان، کسانی که صورتشون جوش داره باید خیلی حواسشون جمع باشه. اولین کاری که میکنن باید مرطوب کننده خوب استفاده کنن. در پایان این آموزش هم بهتون یاد میدم که از چه چیزایی استفاده کنین که کلا جوشتون از بین بره و دیگه صورتتون جوش نزنه. 2 تا راز بهتون میگم که اگر همراه هم باشین در پایان ویدیو بهتون میگم که اون 2 تا راز چه خواهد بود. خب من الان تو خونم میخوام برم مهمونی، بعد صورتم هم جوش داره. چه کار کنم؟ اگر مهمونیتون برای فرداست، اولین کاری که میکنین یه دونه از این پودرای آمپیسیلین برمیدارین، میذارین کنار، ورش میدارین روی پوست، بازش میکنین، میذارین روی جوشتون، یه دونه چسب کوچیکم روش میزنین، میخوابین. فردا صبح که خواستین برین مهمونی، اون چسب رو برمیدارین. اون چسب و این جوش خوش شده اما ردش مونده. چون ردش مونده ما باید آرایشمون یک جوری بکنیم که این ردم از بین بره. اما میخوام بهتون میگم من تمام این قسمت صورتم جوش داره، میخوام این جوشا رو پاک کنم. میخوام برم فردا مهمونی. یهویی یعنی الان به من زنگ زدن بعد از اون مهمونی دعوتی و من تو خونه هیچی ندارم و دکترم ندارم و هیچ نزدیک پریودیمه یا هر داستان یا پریود هستم، صورتم جوش زده. حالا میخوام چیکار کنم؟ تمام این دغدغه‌مو برطرف کنم. عزیزان، تمام آرایشگرها برای اینی که مشتریشون جوش داره و میخوان کارش انجام ده، اولین کاری که میکنن میان کانسیلر سبز استفاده میکنن. ببینید یه کانسیلر سبز باید داشته باشین. حالا شماها شاید نداشته باشین. بعد بهتون میگم در پایان به جای کانسیلر از چی استفاده کنید. کسی قرار شد که من آسون ترین راهو به شما بگم. اگر که خیلی مقیدین، سالندارها بیس های سبز تو سالنشون دارن. کسانی که صورتشون قرمزی داره، سفید پوستن و قرمزن، ملتهب صورتشون، اینا همه آرایشگرا وقتی که میرین تو خونم سعی کنین این کارو این بیس سبز رو داشته باشین. اگر گفتم کم کم یاد میگیرین،
که هزینه هاتون رو کم کنین و برین لوازم آرایش برای خودتون بخرین و خودتون آرایشگر حرفه‌ای بشین. از بیس سبز میتونین استفاده کنین، بزنین به قسمت هایی که صورت طرف ملتهبه. مثلا من اینجای صورتم قرمزه، میاد چیکار میکنه اون آرایشگر؟ حالا پدمون رو حالا پد برمیداریم، شروع میکنیم به ضربه زدن به قسمت هایی که روش جوش داره. میزنیم که قسمت هایی که جوش داره یکم محو بشه. مطمئن باشین اتفاق میفته. حتما با خودتون میگین چون شما جوش ندارین محو میشه. نه، این قسمت ها رو بزنید، ضربه بزنید، محو میشه. ما میخوایم قسمت های سرخی صورت گرفته بشه. خب زیاد دیگه از بینش نبرینش. این قسمت ها محو شد. معمولا همه خانم ها 2 مدل کریم تو خونهشون هست. روی قسمت های سبز سعی کنین یه مقداری تیرش کنین. از کریم های 2 کاره هم میتونین استفاده کنین اگر دارین. انشالله که وقتی که یه ذره صرفه جویی توی آرایش کردین کم کم میرین اونا رو هم تهیه میکنین. کریم هایی که بهتون میگم از چه کریم هایی استفاده کنید. عزیزان توی این آرایش از کرم تیره که استفاده کردین یه مقدار سعی کنین کرم تیرتون قدرت پوشندگی بیشتری داشته باشه. کرم های مایع برای آرایش ساده است، اما کریمی که یک مقداری قدرت بیشتری داره برای پوشندگی. معمولا کرم های خشک، کرم های مایع معمولا برای آرایش ساده تر، زیرساز ساده تر. خب این آرایش رو حتما با پد خیس، حتما آرایشتون رو با پد خیس تمام قسمت های صورتتون رو بپوشونید. خب کنترل کردن که بهتون یاد دادم. شروع میکنیم بعد از اینکه قسمت های قرمزی رو پوشوندید، کرمتون رو زدید، شروع میکنیم آرایش معمولی کردن. دوست دارید که تیره کنید، قسمت های صورتتون رو به حالت بیضی درآورید. من شروع میکنم پدتون رو خیس کنید، حتما پدتون خیس باشه، کله‌قندی میخواد باشه، هر کدوم میخواد باشه. شروع میکنید به ضربه زدن، شروع میکنید به محو کردن قسمت های تیره. ببینید فرو رفتگی ها رو ما روشن میکنیم و گودی ها رو گودی ها رو روشن میکنیم، برجستگی ها رو تیره میکنیم. شروع میکنم به محو کردن آرایش. یه سمت پدم و تیره ها رو میزنم، یه قسمت پدم روشن ها. بذارید محو کنم که باز بیام سراغتون. بعد از اینکه محو کردیم، همه رو یک دست کردیم، شروع میکنیم به گرفتن چربی. اگر پودر فیکس دارین با پودر فیکس حتما این کارو بکنید، اما من میخوام براتون راحت ترین کارو بکنم. با پنکیک شروع میکنم به خشک کردن آنچه که زدم. برای چی؟ اگه پودر فیکس داشته باشین موندگاریش بیشتر میشه. حالا من گفتم با آنچه که دارید. خب اینو زدیم، بریم سراغ رژگونه. سعی کنید که یک رژگونه تیره بزنید، رژگونه روشن نزنید که بیشتر جوشار نشون میده. یک رژگونه قسمتی که تیره کردید، یک رژگونه گفتم
تو جلسه قبلی هم بهتون گفتم که خانم هایی که صورت هایی لاغر دارن به سمت دو تیمه گوش، خانم هایی که مثل من توپل هستن به سمت بالا. ببین خانم هایی که لاغرن این شکلی باید روش بزن، روش گونه بزن به سمت بالا. این مقداری میگم از این روش اینجوری کل صورتم میزنم. خب بذارید من یک مرتب کنم، 2 مرتبه الان میام خدمت. قرار شد که پس یک روژگونه تیره تر بزنیم. بعد برای که تیرگی خیلی تو ذوق نزنه یک قسمت صورتتون رو یه مقداری با سایه است که باید با پودر فیکس باشه و چیزایی که تو آرایشگاه هست، اما من به خاطر که ساده تر باشه با یک سایه روشن‌تر رنگ پوست از قسمت‌های روشنش این قسمت‌های صورتتون رو حتما و این قسمتاتون رو حتما یک مقداری سفیدتر تا این قسمتایی که گونه‌تون تیره تره تیرگی زیاد تو ذوق نزن. خب عزیزان، بعضیا میگن که چرا این قسمت خانم ها براق تره؟ اونا به خاطر که هایلایتر میزنن. هایلایتر اگر دارین که قسمت به بستگی به آرایشتون داره، رنگ های مختلف هایلایتر داره، میتونین از رنگ های مختلف هایلایتر استفاده کنین. اگر هایلایتر ندارین از سایه های شایندارتون میتونین این قسمت صورتتون رو بزنید که یک مقداری براق تر باشه. که بعضیا میگن آرایشاشون براقه، یک مقدار رو بینی رو بزنید و یه مقداری هم این قسمتایی که دوست دارین بزنید که من دوست ندارم و نمیزنم. بریم سراغ قسمت مهم داستان که بهتون گفتم که اگر که کانسیلر نداشتید چه استفاده کنید. اگر عزیزان کانسیلر نداشتید حتما اولین کاری که میکنید بیاین سایه‌تون رو باز کنید، نقطه قسمت سبز سایه رو بردارین، از قسمت های سبز سایه سبزتون بردارید و قسمت هایی که جوش داره رو بزنید. این کار رو بکنید اگر کانسیلر ندارید. فعلا که ندارید میتونید این کار رو انجام بدید. خب عزیزان، آرایش رو دیدین، مراحلش رو بهتون گفتم. چند نکته مهم داره اینجا که میخوام حتما بهتون بگم. از آفتاب هایی که فاقد هر گونه ماده‌ای هستن اجتناب کنید. حتما مایع کومودو ژونیک داشته باشه، روشو بخونید اگر استفاده میکنید. اگر که میخواین که پوستتون این قسمت های صورتتون، بعضیا میگن دلمون میخواد این قسمت ها براق باشه، بهتون میگم میتونید از سایه سفید، از سایه براقتون اگر دارین استفاده کنین که من استفاده نمی کنم. هر کسی دوست داره میتونین از هایلایتر ها استفاده کنین. اگر هایلایتر ندارین میتونین از سایه های براق استفاده کنین، قسمت به تیغه بینی و قسمت های گونه برای براق تر کردن. ولی کسانی که جوش دارن سعی کنن این کار رو انجام ندن. اگر که پوستتون تیره است میتونین از چی استفاده کنین؟ از کانسیلرهای هلویی. اگر قرمزی زیاد دارین از نارنجی هم میتونین استفاده کنین و مناسب برای کسایی که زخمای تیره دارن، قسمت‌های نارنجی که بهتون گفتم. و در پایان هم دارم بهتون میگم بهترین کرم برای کسانی که جوش دارن زینک پلاسه. زینکو استفاده کنید، شبها زینکو بزنید. قبل از اینکه که بیرون برین برای بیرون رفتن از خونه، قبلش حتما زیر ضد آفتابتون یک مقداری زینک استفاده کنید. انشالله که این مطالب به دردتون خورده باشه و اگر خوشتون اومد کانال منو سابسکرایب کنین و به دیگران هم معرفی کنین. روزتون بخیر و خدا نگهدار.